میترسم از بعضی از آدم هایی که امروز دوستت دارند و فردا بدون هیچ توضیحی رهایت میکنند. آدم هایی که امروز پای درد دلت می نشینند و فردا بی‌رحمانه قضاوتت میکنند. آدم هایی که امروز لبخندشان را میبینی و فردا خشم و قهرشان را. آدم هایی که امروز با تعریفشان تو را به عرش میبرند و فردا سخت بر زمینت میزنند. آدم هایی که مدام رنگ عوض میکنند و امروز سفیدند و فردا خاکستری و پس فردا سیاه. آدم هایی که فقط ظاهرا آدمند، چیزی هستند شبیه مداد رنگی های دوران بچگی. هرچی بخواهند میکشند، هر رنگی که بخواهند میزنند.